به نام خداوند بخشنده و مهربان، با عرض سلام و وقت بخیر خدمت تمامی شما عزیزان بیننده. امید جور و صحتمند و سرحال باشین و لباس عافیت بر تنتان داشته باشین. عزیزان، امروز ما در پایتخت کشور در ولایت کابل آمده ایم به منطقه خواجه بغرا. دیدن یکی از فامیل های بی‌بضاعت که نیازمند هستند و برنامه احساس با کمک نهاد خیریه احساس این فامیل را پیدا کرد و آمد تا به اینا کمک هایی که دارن از طریق نهاد خیریه احساس به اینا برسن. با ما باشین، در ادامه برنامه میریم با هم از وضعیت زندگی این فامیل با خبر میشیم. باز هم شما را خوش آمدید میگم. شما بیننده برنامه احساس از تلویزیون هلال هستیم. از قسمت که در اول برنامه گفتیم فامیل بی‌بضاعت را امروز ما با شما به معرفی میگیریم. با اونا آمدیم کم سخن میگیم انشاءالله که و کمک هایی که نهاد خیریه احساس آورده در اخیر برنامه برشان تسلیم میکنیم. در پیشروی ما خاله جان نشسته که بیشتر با همراهشان صحبت خواهد کردیم و از حال و احوال زندگیشان جویا خواهد شدیم. خاله جان سلام اول به شما. علیکم السلام. برادر جان میبخشید شما زحمت دادم. زنده باشین. بسیار زندگی ما خراب است دیگه. ما که فکر میکردی خراب است. خیلی خراب است که به اندازه ما شبا گوشت نخوابیم. خب باور کن به خدا جان ما شبا گوشت نخوابیم. روغن نداریم، آرد نداریم، بگن چای چیزا خاصا هیچ چی نیست دیگه. اون خانه ما بریسه. دیگه بچه ما مریض است، کار کردن نمیتونه. به شبا خانه. اول خانم شما خرج روز شبتان کمی که مصارفتان میشن روزانه این از کجا میکنین؟ هیچ از پیش خدا میگیریم، هیچی نداریم. یا امسایه یک دو تنها روی میکنه. یعنی تمامش از کمک همسایه میشه؟ کمک همسایه یک کسی یک دو تنها روی میکنه برای ما. دیوز پریشه یک نفر همسایه میرن تو بدار یک دو نمبر برای که دیگه روغن نداریم، چای نه بگذار نه آرد نه هیچ چیزی دیگه بگویم. خلاصه هیچ چیزی نه پیسیش داریم. گفتم کرای خانه مرکز سلمامون در روز میگه برای از خانه میگم صبر کن آجی صاحب صبر کن خدا میره با پیسه تمام منکر نیستیم پیسه کرای مگر ما رو تو باند زمستان ما لالن سرگردان گفتیم که جدید به این خانه آمدیم نه آمدیم جدید آمدیم. پیش از چقدر وقت میشه که در اینجا زندگی میکنین؟ اینجا 3 ماه شد. در این 3 ماه یا کل کرای خانه را پرداخت کردین؟ پرداخت کردیم ما کرایش 2 ماهش پرداخت کردیم. خب یک ماهی که مانده آیا صاحب خانه با شما چیزی نمیگه که؟ نه میگه، چرا نمیگه؟ میگه من رو جنگ میکنم. یک زن دیوانه داره هر روز دوام میزنه فوش میکنه خانم که کرای خانه را بده. وقتی ما میام 5 ساعت نداریم که فوش خدا نمیده در خانه. چند اولاد دارین خانم جان؟ ما 2 تا بچه دارم. 2 تا یکشون مریض است. اگر بهشون از ما جدا است اکنون میشن و قطار اینا نیدم یک کارش مدیرکاری میکنم بخصوص چاری به شرف اولاد خود میکنم و قدارنده نیست من ما کمک کنم یک 5 ساعت 1000 کنم جایی نمیدونم و تو کمک اینا پیسه داریم به ما یک 10,000 یا 20,000 کمک کنم مادر نماده باشم اون هیچی نه. ای بچه تان که گفتین مریض است چی مریضی داره؟ این مواد مختلف استفاده میکنه.
از چطور شد که این معتاد مواد مخدر هیچ شد؟ نمیفهمیدم. در کانتین بودیم، این یک بچه خوب بچه بود، یک بچه کارکن بود، یک بچه خوب بود. ما هیچ باور نمیشد که کار کنم، یا نمیفهم چی کار باید کنم. بچه یعنی شما میگن ای از دوستا و رفیقای نااهل شد یا از چیز دیگه؟ شاید هم ناداری سببش نشد که از ناداری این کار کرده باشه؟ اون وقت نادار نبودیم. خب بعد که معتاد شد معتاد شد. یعنی معتادی از این سبب ازی شد که شما نادار شدید؟ ما تو به فقر تندرستی افتادیم، به بیچارگی افتادیم. ما کار کن نباشیم، پس کار نباشیم. ما اجا رفتم کار میکنم، گفت پیر از این مدت سر کار نمیکنیم. وقتی به شفاخانه ما رفتم، در مکتب ما رفتم، هر جای رفتم ماش من سر کار بگیرم، خیلی همین 3-4 دفعه ماش بدن، ام یک 2000 کرایه خانه شد، 2000 شما مثلا خرج ماشه نمیدونم نمیگیرم، پیر از سرسفید از این خاطر نمیگیرم. اما دلنامه رو من خانه پس چی کنم دیگه هیچ چاره نیست. خیلی دربار خدا هیچ نیست بدون شک. هیچ. خب خاله جان چند نفر هستین در خانه 6 مجموع؟ نفر. 6 نفر. دو بچه‌تان است که گفتین یکیش نیست با امایتان، یکی شما هستین دیگه؟ جداست است، ما نیست پیش ما. اون نیست پیش ما درست. و دیگه این بچه مریض ما کیون در خانه نمیشه. دیگه نواسایتان از اول گفتین شما؟ همین نواسای ما سنه کتی نواسایتان 6 نفر میشه؟ 6 نفرم، کل ما 6 نفر هستیم. خودم ما یه دختره که نواسایم 6 نفر. خب نواسایتان هر دویش همشون دختری هستن؟ نه دختر ندارن، بچه این بعضی بچه مریض هستن. یعنی گفتم که همشون دختر هستن؟ نه یک تا 2 سالت بچه هستن. اونا یعنی به این سن نرسیدن که کار کنن؟ نه 2 ساله که نه 2 ساله است بچه‌ش 2 ساله است. این دختره که پیش شد دیگه پیش مادرش خونه پدرش رفته. او اومد نادری نوچه دیگه کنیم بس نه طفل گوشش نمیکنه دیگه میکنه نان بده برام. اون گرفت نگم نه خونه پدر نه چند دیگه باشه. اشته کنیم نان اون نیست. بس خونه پدرش. خب اینا حتما که اینا واسایتان که هست حتما خرج و مصرف دارن. اینا مکتب رفتن دارن. اینا این خرج مکتبشان، خرج درسشان، تعلیمشان از کجا میشه؟ خیلی میره مکتب خرج ندارم باشم. من بخونش تا. صنف هفت مکتب خوب دختر فهمیده، دختر درس خوند، خوب دختر شد. اون دو مکتب کارتین نبود، مکتبش بود راسی پارتیش کنم اینجا بیاریم. آدم تام کارتین ندارم پیسه تو میگم. لباس مکتب نداره، خرج نداره، بود نداره، این کارا میشه بخونم. عزیزا پس که ما شما میبینیم از خود خاله جان هم شنیدیم که واقعا زندگی سختی های خود را دارد و از ما خوب است به خاطر آرامی زندگی خود و آرامی قلب خود با کسایی کمک کنیم که در سختی قرار دارند. میریم یک وقفه کوتاه داریم، زود در خدمت شما برمیگردیم با برنامه احساس باشیم. خب باز هم خوش آمدین عزیزا، شما بیننده برنامه احساس هستین از تلویزیون هلال. با خاله جان نشستیم، صحبت‌هایی داشتیم در مورد زندگیشان و اینکه چقدر سختی ها رو در زندگی خود کشیدن و تحمل کردن. خب خاله جان شما خودتان شخصا جای کار میکنین؟ نه گفتم باید جای رفتم کار کنم، گفت سرسفید من نمیکنم. قبلا هم کار میکردین؟ نه جای کار نمیکنم. فقط این خرچی که کرایه خانه تان میشه، مصارف خانه تان، اینا را پس از کجا میکنین؟ دختر کاکایم بچیم که در آلند است، خب یک دو بار بر ما $100 روی کردم دیگه نکردم. یعنی امور پس انداز کردین از کرایه خانه میتونی؟ کرایه خانه داریم. من یک چیز میذار داشتیم خریدیم در خانه، یک کچالو پیاز. خود زندگی خودم گوش نخورم نمیشینه، اما ایوانم که باش دوره پیش شد کم میخوره دیگه. نه دیگه دوام بر ما نگرانی نکردم دیگه. حالا دیگه تو در فقر زندگی میکنیم که دیگه در صفر هستیم، میگیم چه گوش نخور میشه. علت از این چی بود که از خانه‌ای که در اونجا زندگی میکردین در منطقه کابل آمدین به خواجه بغرا و در اونجا راحت تر بودین یا اینجا؟ اونجا خانه خود ما بود، اونجا کرایه نبودیم، اونجا خانه خود ما بود. خانه رو این بچه‌ام فروخت، امی فروخت، ما خبر از کارش نداشتیم. خب صحیح بود، چاق و تیار من سرش نمی‌خوندم. خانه رو فروخت، نه خانه رو پیسه‌ش نصف کرد، اون بچه دیگه این داد پیش بتونی به ما از سر پیسیم تجارت میکنم. یا وقتش کدام نفر من دیوارش چیز مش به ما نمیگه چیزی.
گفت ما تجارت میکنم پیسه داد از اون نفر گفت بیا هردی ما تجارت میکنیم نیم پیسه تو نیم پیسه نمارکه گرفت کدام طرف فرار کرد ما این کجا میدونیم بچه ما از غم گفتم من کار کردیم. یعنی از او خانه کرده در اینجا به مراتب در مشکل هستین شما؟ مشکل که دیگه بیخی مشکلیه که دیگه آخرین مشکل است. چند اتاق داره اینجا که زندگی میکنید؟ این پسخانه این اتاق هم داره. یعنی یک اتاق است با یک پسخانه؟ یک پسخانه این اتاق است دیگه نداریم اتاق. دور کران نداریم ما کران 8005 که کدوم خب هوا هم رو به گرم به سرد شدن است البته از گرمی کم کم میره البته در گرمی کم کم میشد که طاقت شود در سردی چیکار خواهد کردین شما؟ پارسال ما به خدا باور کن که ما زغال نداشتیم این زندگی تیر کردیم بدون زغال بدون صندلی بدون گرم کنه هیچی هم تو بگلی خدا ششتیم میدی ام طفلکان ما تقریبا رئیسی نوغال میشنن اگر وار باشه ببین ایران یک طفلایی هست خوشت میاد مثل مورا واریستم مگم پدر که اینجا قمیش شد دیگه طفلان دیگه خب خداوند کمک کنه شما را و همچنان هم سال میرم ماندیم هموطنای بی‌وضاحت زغال نداریم عزیزا دست این هموطنای ما را بگیریم و هم ما کوشش کنیم تا دستگیر از این رقم افراد باشیم نمانیم که زندگی بالاشان سخت بگذره و زندگی به حد سخت شود که حتی تاب و توان و تحمل از او از روی شانه هایشان برداشته شود. خب حالا اینجا چقدر کرا میتین شما در یک اتاق؟ 2000 کرا میتین. 2000. چطور اینجا را پیدا کردین؟ به نظر ما خانه مشترک هم هست در اون طرف خانه صاحب خانه میشینه در طرف شما. ما پیسه نداشتیم بگیریم. این اتاق هم یک سختی پیدا کردیم. 2000 دادن نمیتونیم. بسیار سخت. 2000 هم دادن نمیتونیم. زندگی قصر با سخت آمده که دیگه گفتم دیگه پرسان نکنید زندگی سخت که آخرین سختی زندگی سخت. خب حال بچه‌تان کجا هست؟ بچه‌مو میبره میره نمیفهم کجا میره. یعنی آمدن میاد خانه؟ کدام وقت میاد کدام وقت میاد زنگ سر میزنم دیگه میره. پرسان نمیکنه از حالاتون که چطور هست مادرم چطور است اولادایم چطور است خانمم؟ هیچ پرسان نمیکنه هیچ پرسان نمیکنه. چون یک میاد خانه کنم یک مناد میکنیم چطور چطور سیر میکنه هیچ چیزی نمیکنه نه میگه نه هیچ چیزی. شما پشت تداوی اونا گشتین به خاطر تداوی اونا که تداوی شوه و دوباره صحتیاب شوه و با خانه و زندگی خود با مادر جان خود برسه آیا کار کردین به خاطرش آیا مشوری دادین؟ یک بچه خوب بود یک بچه خوب بود رفیق برش کرد دوست کرد دشمن کرد واقعش کرد نمیفهم ما باید زندگی رو درک کنیم. واقعا سخت است. خاله جان یک بچه دیگه تان اونا در کجا زندگی میکنن؟ اونا در پیمانی زندگی میکنن خانه خسرش در خانه خسر خود زندگی میکنن با فامیل خود. او گاه گاهی از شما اول میگیره؟ نه چرا اونا نمیاد؟ میگه بیادر میتونه خانه را فرست اکشم گرفت پیسه خودم گرفت او هم داره یو قدم نداره چندان که ما کنه. آیا دقیقا مادر خودم نیست که مادرش اینجا تنها در یک خانه سرد زندگی میکنه در یک اتاق سرد؟ نه چه ما چرا ولی وقتی میتونه این زمانه زنشن میکنه میتونه چرا خانه است زنی زمانه رو دیده شاید خودم زن داشته باشی اولاد داشته زنی زمانه از ساعت یک تا خوب باشه از آرتش خوش نداره که مادر بالای سری پوشیده بالای سری باشه از ساعت یک باشه اصلا مامی زندگی اومده هیچ کنیم. خب نواسای تانم کلش در اینجا با شما زندگی میکنن؟ زمین بچه بسا از این بچه بسا مطمئن نمیسته. درست. خب شما با نهاد خیری احساس چطور با شما در ارتباط شدن و این که با شما خواستن کمک بیارن؟ من خدا خود تلفن ما اینیم تلفن که دارم این هیچ چیز نزدیک یا چیز خراب است بطریشه چارج نمیگیره چی نمیگیره یک چاره میزنه که اصلا زهرا تا وقتی میره زاری که میگفتم تاگام زدگام من مکانی خیلی از زن میزنم برای ما خیر است تو را هم دعا میکنم وارم دعا میکنم اگر چیز برای ما کمک کنه خودش میفهمه که ما در چه حال قرار داریم خود از کل جریان ما خبر داره از کل خانه ما خبر داره بیچاره دلسوزیان ما چون به شما زنگ زدن یعنی رقم یک خانواده است که مشکل داره نه ما اگر این تلفنایی رو نخواه
نه تیزان و پیسه کار دارم نه کار پر. بله. خب خاله جان، پیام شما چی است به نهادهای خیریه دیگه که شما را از طریق تلویزیون میبینن؟ پیام شما چی است؟ پیام ما است که کمک ما کنن. بله. یا خانواده بسیار دیگه غریب و بیچاره هستیم، افتادیم در فقر افتادیم، زندگی ما دیگه صفر است دیگه. ما و خدا دیگر خونی خوش ما رفته و فکر ما رفته و اصلا ما ناراحت است بسیار. داریم زندگی میبینیم دیگه هیچ حتی گاب میدیم گاب یادم میره دیگه. از بس که اصلا ناراحت است. چی کنم؟ خب عزیزا، ما کوشش کنیم که با پیشتر هم گفتیم که با این خانواده ها کمک کنیم، چون این خانواده خیلی نیازمند هستن به کمک های ما، به دستگیری های ما و به این که ما دستشان را بگیریم و با اینا کمک کنیم. هوا هم کم کم میره به طرف سرد شدن و زمستان هم نزدیک هست. وقت ما به می اتاق ششتیم آدم خنک میخوره، خصوصا از طرف شب. ایره شما تصور کنید از طرف روز که آفتاب هم هست، باز شب خیلی سردتر میشه. خوب است که دست این خانواده ها را بگیریم، همراهشان کمک کنیم و ما پل شویم به خاطر زندگی بهتر. خدا جان تشکر خاله جان. میریم یک جا با هم کمک که از طرف نهاد خیریه احساس آورده شده به خاله جان تسلیم میکنیم و با توزیع کمک ها به اینا همچنان باشیم.